لم یلید، خدا میگد از یگان کس زایده شدگی نیست. خدا پدر ندارد عزیزی من، مادر ندارد. نیاد نبرار. خدا را اول و انتهاش نیست، سرچشمش نیست ای کدام عصر پیدا شده، انتهاش نیست. حضرت امام اعظم رحمت الله یک منکر خدا 3 سوال کتی مراجعت کرد. 3 سوال کتی مراجعت کرد. گفت من نبی اومد میگد خلیفه همون زمانه گفت یک آدمی داناترین شخص پیش من بیار. میگه حضرتی 3 سوالش دادم، گفت جواب داده نمیتونه، 3 سوالش میتیم. حضرت امام اعظم گیرون دید که یک منکر خدا در بالای کرسا شیشتگی است، سیاست دارد. خیلی گفت جواب سوال تا بگو. یکم بگفت پیش خدا کی بود. دویم سوالم گفت خدا کجا را میبینه. سوم سوالم گفت خدا چیکار میکنه. جواب تی گفت. خواب گفت که گوش کنه که گفت اگه محتاجی تو با من نمی گفت ها نباشم ای تخت را انجا تو میشینی من در تخت میشینم تو نه سوال نه جواب میگردانم. خوب گفت بالای تخت بولمد. گفت یکم سوالی کرده که پیش خدا کی بود. از 9 حساب کرده بیا. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. این طرف یگان چیزای نیست. پیش خدا چی نبود. دیگه دمش گرفت. خانه شدی؟ گفت خانه شدم. نیم سوال تا گفت خدا کجا را دیده ساده. خدا می مشاگرداش رفتن که یک شم بیاره. یک شم آوردن، میگد شم در گراندن. گفت که میگه سایه شیاب که یگان جا را سایه شم نیست، همه جا روشنی داره. خدا گفت همه جا میبینه. خدا فقط پیشو پیس نه، همه جا برای خدا چی عیانه. گفت 3 سوال چی بود؟ گفت 3 سوالم خدا چیکار میکنه. منه تو را خار کرد، منه عزیز کرد، منه بالای تخت برود تو افرود، با چیکارت کنه. خدا همین خیلی قدرت داره. گفت میگه تن داد، میگه با برمده بره. بینین برای این پیشه خدا هیچی نبود. انشاءالله خدا خواهد. با شما باد صدای خدا. آماده شدن رو فراموش نکنید.